اگه فکر میکنی همه غذاهای خوشمزه با مرغ و بادمجون رو بلدی، بیا تا امروز با هم بریم سراغ یه روش خاص و شگفت‌انگیز با ترکیب مرغ و بادمجون و یه سس خوشمزه. اگه اولین بار وارد کانال شدی، باید بهت بگم اینجا قرار دور هم ساده و خوشمزه بپزیم. داخل تابه مقداری روغن ریختم. بعد اینکه داغ شد پیاز رو تفت دادم تا سبک و شیشه‌ای شد. برای این غذا ما نیاز به گردو داریم که من از 10 عدد گردو استفاده کردم. گردو رو به اندازه‌ای خرد کنید که زیر دندون بیاد. نیازی به سرخ کردن پیاز نیست. در همین حد کافیه. وقت اضافه کردن ادویه هاست که شامل 1 قاشق چایخوری نمک، 1 قاشق چایخوری زردچوبه، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه، 1 قاشق چایخوری ادویه مرغ. ادویه ها رو تفت دادم تا عطرشون آزاد شه. بعد گردوی خشک شده رو اضافه کردم و 2 دقیقه تفت دادم. گردو وقتی با پیاز داغ کمی تفت بخوره هم تلخیش گرفته میشه، هم طعمش گرمتر و خوشبوتر میشه. از اون مهمتر هم روغن پس میده و هم به غذا لعاب میده. توی این فاصله میریم سراغ خرد کردن سینه مرغ. من از 1 عدد سینه مرغ استفاده کردم. شما میتونید از تکه های مرغ هم استفاده کنید. کاملا سلیقه‌ای هست. مرغ رو کنار پیاز داغ و گردو تفت دادم تا هم بوی خامیش بره، هم خودش رو با روغن گردو نرمتر و خوش‌عطر کنه. و اینجاست که پایه اصلی طعم این غذا درست میشه. بعد اینکه رنگ مرغ تغییر کرد، 1 قاشق غذاخوری رب اضافه کردم و تفت دادم تا عطر و مزه رب آزاد شه. دو قاشق غذاخوری رب انار ترش و ملس هم ریختم روش تا طعم و غلظت غذا دقیق تر در بیاد. یعنی اگه خواستی ترشتر باشه میتونی 1 قاشق دیگه رب انار بزنی. بعضی هم آخرای پخت یه مقدار قرع قروت هم اضافه میکنم برای ترشی بیشتر، ولی من همین مزه رو دوست داشتم. 2 پیمانه آب جوش اضافه کردم و یه هم زدم تا همه مواد با هم مخلوط بشن. نیم ساعت با شعله ملایم گذاشتم تا مرغ بپزه. اگه تا اینجای ویدیو رو دیدین خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو برام کامنت کنید. توی این فاصله 2 عدد بادمجون دلمه‌ای داشتم که مکعبی خرد کردم. بادمجون دلمه‌ای تلخی نداره و من بدون نمک زدن ریختم روی سینی فر و مقداری روغن اسپری کردم روش. این کار باعث میشه هم مزه بادمجون خالص‌تر باشه، هم روغن زیادی لازم نداره. 20 دقیقه با دمای 200 درجه گذاشتم داخل فر. به به، اینجا هم مرغ تقریبا پخته، هم گردو روغن پس داده. واقعا عطرش توی آشپزخونه ما پیچیده. بعد اضافه کردن بادمجون 20 دقیقه دیگه زمان دادم تا هم بادمجون بپزه هم سس غلیظ‌تر. اینم از یه ترکیب جادویی با مرغ و بادمجون و گردو. پیشنهاد میکنم حتما امتحان کنید. چون عطر و طعمش جوریه که هیچ کس از خوردنش سیر نمیشه. این غذا رو هم میشه با نون سرو کرد هم با پلو. تا ویدیوی بعدی دلتون شاد و غذاتون خوش‌طعم.